امید فراغت، خبرنگار و فعال رسانه‌ای از تهران پیرامون این گزارش مهمان ما هستند. سلام آقای فراغت، با توجه به گزارش‌های موجود درباره درآمدهای کلان شبکه‌های تکدیگری در تهران، چرا نهادهای مسئول در مقابله با این موزل جدیتر و هماهنگتر عمل نمی‌کنند و چرا با وجود هشدارهای اجتماعی تکدیگری سازمان یافته در تهران همچنان ادامه دارد و کنترل نشده است؟ بفرمایید. درود و ادب و احترام. من ابتدا میخوام اینطور به سوالتون پاسخ بدم که شنوندگان و مخاطبین راحت درک کنن. ما جامعه هستیم، کشوری هستیم که سالها تحریم هست. خود به خود تحریم جامعه رو بیمار میکنه، هم سیستم رو بیمار میکنه و هم جامعه رو بیمار میکنه. نتیجه تحریم این میشه که الان 30 میلیون نفر زیر خط فقر دارن توی جمهوری اسلامی دارن زندگی میکنن. حالا برگردیم به پاسخ دادن به پرسشتون. تکدیگری یعنی گدایی کردن، حس ترحم مردم رو برانگیختن و فریب دادن مردم برای اینکه وجهی رو دریافت کنن. و این موضوع هم تبدیل شده به یک هولدینگ تکدیگری در جامعه ما. خب وقتی که مافیاها میبینن که به راحتی میشه حس ترحم مردم رو برانگیخت و مردم رو فریب دادن، چرا میفهمن مردم فریب میخورن؟ خب ببینن مردم توی پاره ای از موضوعات اقتصادی فریب خوردن، تو موضوعات سیاسی فریب خوردن و حتی وقتی میشه مردم رو تو موضوعات مذهبی فریب داد، قاعدتا وارد این عرصه میشن که جولان میدن و در تمام شهرهای بزرگ ما هم وجود داره. این که چرا دستگاه هماهنگ میکنن، مگر 45 سال تونستن با فساد مبارزه کنن؟ الان هر انتخاباتی که در کشور میشه شعار اصلی نامزدها اینه که ما میخوام با فساد مبارزه کنیم. 45 سال با فساد مبارزه نشده و وجود داره. پس تکدیگری هم مثل یک موزل منفی اجتماعی مثل فساد در جامعه وجود داره و دارن کارشون رو انجام میدن و متاسفانه هیچ برخوردی هم نمیشه. بدون تعارف میگم بعضی مواقع حتی مشاهده شده که سیستم، حالا بعضی افراد متخلف میان درصد میگیرن از رئیس رؤسای این باندهای مافیایی تکدیگری و این واقعیت رو نمیشه کتمان کرد، وجود داره در جامعه ما و انقدر درآمدشون سرشاره که اونها هم درآمد دارن پیدا میکنن. من یه مثال بازم ساده بزنم که تفهیم بشه. ببینید میان تو این ایام میگن ما میخوام افغانی ها رو از کشور خارج کنیم. 50 افغانی مثلا غیر مجاز رو که توی جامعه میگیرن میبرن اردوگاه، خود به خود 10 تاشون رد مرز میخورن و اون 40 تا معلوم نمیشه چی اتفاقاتی میفته که بازم در شهر ما وجود دارن. بدون تعارف ما جامعه بیمار هستیم، تو جامعه بیمار هم همه چی وارونه میشه و اصلا نمیشه انتظار داشت چیزی درست بشه. ما توی شیب، به قول گفتن توی شیبی هستیم لرزان و تو این لرزش و تو این به قول گفتنی نامتعادلی چیزی نمیشه درست شد. امیدوارم سیاست‌های کلان درست بشه تا ما بتونیم به قول گفتنی این موزلات رو نبینیم. واقعا دارم بدون صادقانه میگم، دارن جامعه میفهمه تکدیگری آسون‌ترین شغل شده، راحت درآمد زیاد، چون راحت میتونن مردم رو فریب بدن. بله، ممنونم. با تشکر از امید فراغت، خبرنگار و فعال رسانه‌ای از تهران که پیرامون این گزارش دعوت ما را پذیرفتند.